دوستا و قومای گل سلام. ما دیگه در دور زندگیمونی که تقریبا پوت شدو ناممکن است. دیگه چای کو شخص باشه، چای که فرض مثال که است او یک ملک باشه و خاص طور پر اگر اونجا جنگ باشه که تمام چیما که است او طرف است، پوتکدوی اعداد شمار یا فرض مثال پوتکدوی فوج یا پوتکدوی ساز سامان یا پوتکدوی نقصان بسیار که است سخت است، چرا که تمام چیم او طرف است و این چیما که است چند لیر داره و شما گاش میشنیدن که اونجا دبال ساتلایت است که مطلب توغ من هر چیز را و شما خبر هستن که ساتلایتس که چقدر های ریزولوشن که است زمین توغ منه. اگر فرض مثال ولازمینه که شما فوجی باشین که مطلب دیست داشته باشین، عام آدم هر انسانی که مطلب د دیست چی فون است، یک سیل فون داره یا فرض مثال اکسیس د کامپیوتر داره، تمام از ساتلایت فوتو ورک است وشنه در صورت گوگل ارت، در صورت گوگل میپ شما هر تیم که شما ماهن تو که نه تیم شما در درایوینگ مورین فون خور پیش چی میخوام گوگل میپ میزنه وشنه ساتلایت ویور که است شما بالکل نشون میده. دیگه توخ که مطلب اگر شما هر کدام شما گوگل ارت استعمال کنین، گوگل میپ را که استعمال کرده باشین، شما را اندازه میشه که چقدر بیلدینگ ها را، رودا را، هر چیز را که تور صاف نشون میده، کجا لیک، کجا دریای، کجا که رود است، کجا خانه، حتی که ایندیویدوال خانه ها را که نشون میده. خب علاوه از او که مطلب که است از بال ساتلایت نشون میده، از تا مطلب استریت ویو را که است تور نشون میده، چرا که او گاڑیا که رفته بلی سر از گاڑیا کیمرا بوده اونا که است تو بخی میتونه 3 دایمنشنال که است توخ کنی. دیگه مطلب مو دور است که حتی فوج خوبل عام انسان که است اکسس د زی تایپ انفارمیشن داره دیگه یالی. لیکن اگر یک جایی که جنگ است، علاوه از که مثلا که است ساتلایت است بزونش که است شما میگن که جاسوسی جازا است، مثلا گاز زمان که درون نبود جاسوسی جازا زیادتر بود که اونا آوازا را گوش منه، اونا که است حتی که هیت سنسینگ که است گو چیز که هیت چینج میشه اونا که است لا سنس منه. دیگه مطلب آواز باشه، هیت باشه که است فوتو خو معلوم داره که است اونا که است چک منن. دیگه مطلب اینا تمام زی چیزار که باوجود از او یا البته درون هم است، دور درون شما خبرن که انواع و اقسام درون، از درونای کټه که مثل جازوری کټه است از اونا که است گرفته تا از ریزه ریس پرنده که د فارسی که است موږ یا مطلب ریزه درونی که مو استعمال نه مطلب عام آدم که است استعمال نه د زی لیول که است درون که است اینا تمام چیم شي دیگه همزو خاطر ما میگم که است ملتی لیرز است که درو که است د زی دور از مو تو نه. لیکن شما یقین چی مای نمایه دمزی دور از مو هم که است که این قسکلو چیم الکترونیک چیم است مثلا که است که هر چیز را که است درو ریکورد منه بلی زمین دمزی دور که است بریز مو که است وقت که مو میخوای نمبر معلوم کنی منی خاص طور پر جنگ اوکراین روس را که است ما میگم از خاطر زو مای مثال میدم که اردو طرف که است بالکل های تک که است استعمال نه. خو یک طرف نیتو که مطلب منش یورپ است، امریکا است و دیگه طرف که است روس است که مطلب روس تنها دیگه پس پشت چاینا است، پس پشت ایران است که تمام تکنولوژی از نه که است د غول میدان مادن. دیگه باوجود هم زو شما چند روز پیش شنیدین که صدر روس گفت که مثلا نقصانی اوکراینین که است د بدله هر روسی فوجی که اینجا کشته شده من جنگ است د بدله از او که است 5 دانه اوکراینین فوجی که است کشته شده مثلا که است 5 برابر نقصان شده. دیگه وقتی که مطلب ما این نمبر شنیدم دیگه ما گفتم بیا بور ما که است کم توخ کنم که یاره تر مو خو دایرکت وریفای خو نمیتونه این دایرکتلی مطلب مو چی قز میتونه رو وریفای کنه. خب شما بگین یار این دزی مو که است چر اینترست بگیری مطلب سوال دیگه جنگ اوکراین قد روس است دیگه هر تیم مطلب مندش دن از دم مندن یا فر مثال که است دیگه آدم نه من دیگه وسایل نه من داخلی نه که است من یک سمای خال مو من ازی که است چر اینترست بگیری اینترست از ما که مثلا د اینجا است ای انتلیکچوالز است انتلیکچوال و از خاطر ازی است که شما خو ما از خاطر زی مثالای مختلف چیما را دادم از چیم ساتلایت گرفته تا چیم آواکس را مطلب جازای جاسوسی را گرفته تا درون مختلف سایزز را که است از خاطر زی ما مثال دادم که باوجود از او که است که محترمانی وقتی که مطلب صدر یک ملک ما گو نمبر مگم مو مطلب برای وریفیکیشن چی ایران پریشان میشه که مطلب چطور وریفای کنه حالا کار چیز داکومنتس ده و ایرم شما خبر هستین
की یک بلوک چینل است، یک بلوک آدم است که تقریبا روزگارش کست اینمی جوشته که اونا هر روز نقشر کست توغ منه هر ویدیویی که پابلیش منه چای که اوکراینین منه چای که روس منه او ویدیو رو کست اونا مبره دبله میپ کست فیکس منه اور کست جیو لوکیتینگ مگه مثلا کست پیدا نه خوی ویدیو د کجا پیدا شته اور کست لوکیشن زور پیدا نه د بنیاد زو کست اونا میپ اپدیت نه که مطلب چی قز اوکراینین پیش رفت یا مثلا چی قز روسی کست د بنیاد از اورم کست تمام چیز داکومنتید است هر روز چی قز درون ټیکس نه ریزر درون که اونا اف پی وی درون مگه چی قزونجی از بمای کتله گده که اور کسته اف ای بی بام کسته مگه زیر جاز کسته کی دراپ منه بام را کسته چی قز کسته اینجا مارتر توپ فایر ده اینجا کسته ده اینوانی مثال کسته یا طور پر از او راکت کسته چی قز بریزی کسته فرش دال ما مطلب ماهی ریزی چیزا نیستم چی قز کشتشته چی قز زخمیشته تقریبا بنیادی چیز ده بنیادی هر پابلیکیشنی که مطلب زیر ویدیو کسته که پابلیش میشه دیگه اینا تمام چیز کسته ویریفای دیگه علی نقشه که تو بال کنی توخ کنی چرا که اونا هر روز اپدیت میشه تو گفته میتونی که د کدام علاقه چی قز درون ملاشته چی قز توب ملاشته چی قز تینک تباشته چی قز فوجا کشتشته چی قز کسته بیلدینگ کسته چیزشته دیگه نی تقریبا اینی تانی حد دیتیل کسته ای کسته بنیاد روزانه بنیاد کسته ای جنگ کسته انالیسیس میشه لیکن باوجود این قز انفورمیشن برای زمو کسته ویریفای کدو سخته خوب باز دوباره کستم طرف مایم که خب مو چرمنیزی کسته انترستید بگیری خب ما تمام از تفصیلات دادم اکثر شما کسته خبر است و شاید برایشون بورینگ هم باشه دیگه از خاطر زو که اگر مو دزی دور جدید قدی قز کلوچیم قدی قز هر روز اپدیتینگ کی اون تایم اپدیتینگ درو میشه ریل تایم اپدیتینگ میشه و بیسد اون ریل دیتا است این بنیادی ویدیوز است که هر طرف کسته مونه که ویریفای میشه تمام چیزا کسته که جیو لوکیت میشه باوجود از او کسته مو درو ویریفای نمیتونه دیگه شما اندازه دین وقتی که مو تاریخ بخونی دیگه وقتی که مو تاریخ میخوانیم منی تاریخ کسته که مگه یار مثلا دو ملک یا دو قوم که من جنگ کرد دیگه منی زو کسته یعنی قص کشته شد یعنی قص کسته زخمی شد دیگه اور تو چطور ویریفای نی بس یعنی گبر کسته ما که از خاطر زو که زمان نه سیتلایت بوده نه درون بوده نه مثلا جاسوسی جازا بوده نه کسته هر دو طرف ریکارد میکرده ویدیو ریکاردینگ نمیکرده بلکه هیچ کار مشته اکثر اوقات وقتی که جنگ ختم شده بعد از جنگ مردما کسته که د بنیادی گپ شپ کسته اونا کسته ریکاردینگ نه خامخا منی زو تعصبی مردما کسته شامل است و هر طرف که ریکارد نه دیگه و د فیور از خود خمونه که مثلا تو کدام طرف فیور منی و بعض اوقات این نمشته که بعد از جنگ شده بعض اوقات این ریکاردینگ کسته 10 سال بعد 20 سال بعد 100 سال بعد بعض اوقات چند 100 سال بعد تاریخا کسته ریکارد میشه بزمزو خاطر کسته برای از مو منابع تاریخی کسته که مو مطلب بگی منی زو چی قص کشتار شده یا چی قص زخمی شده یا چی قص تباهی شده بسیار کسته سخت است که مو ویریفای کنی خوی گبار مطلب ما از خاطر زدم که مثلا شما بعض اوقات میگن که ارده دورانی مغولا که عمله که دنی قص تباهی شده دنی شارات تباهی شده دنی قص تباهی شده دنی قضا ما کشتشت ما کسته اکثر ازی چیزار کسته جارو زده یک طرف میلم برای از ما کسته ویریف چیزانم چرا که ما مطلب تو اونو که رو زمان چند شهر بوده و شهرها کسته تقریبا چی قض میتونست آبادی داشته باشه د بنیاد تکنولوژی خونه چی قض میتونست چی قض آبادی سپورت کنه دیگه باز د بنیاد از که تو هم کدی فول جنگا کسته بسیار کسته محدود بوده و چیزا و قض نبوده و قض که مردما کسته و بڑا چڑا کده تاریخ دانا کسته لکاینه خوب دیگه نالی مو کوشش کنم که این دایرکتلی مطلب گبی پوتین را کسته توخ کنی که مثلا چی قض منیزی کسته مثلا کسته چی قض آیا مو میتونی رو ویریفای کنی یا نمیتونی خب باری مطلب یک طریقه ویریفیکیشنی است که مثلا مو توخ کنی که اوکراین کسته چی قض کسته فوج چی قض فوج کسته و چی کار کرد موبلایز کرده چرا که موبلایزیشن ازو کسته کم معلوم دار است دیگه نالی کسته د منی چیزا کسته وقت که مطلب جنگ شروع میشه دیگه نال پیش از ما کسته ریکارد است ما د پیش کسته اشتدم تاکه پیشی دوستا فهمیدش نه شما خبر هستن که مطلب روس د فبروری 2022 کسته د بله اوکراین کسته حمله مونه و وقتی که مطلب 2022 بله اوکراین که حمله مونه دیگه مطلب بودم صدری اوکراین که بود تانوز است مطلب مدت ختم شده لیکن تانوز صدر شست دیگه او زلنسکی که موگه او چکار نه که مارشالله امپوز نه بله ملک و موگه که مثلا کسته هر هیچ اوکراینی میل مطلب مرتیکا که مثلا کسته از 18 سال تا
60 سال است حق نداره که از من ملک برو بدرشنه و هناك است گبی جنرال موبیلایزیشن میده. مطلب استیمیت است که دوران از این موبیلایزیشن تقریبا کست شاید یگو 7 میلیون یعنی تقریبا 5 لگ اوکراینین کست فوجی کست برتیشت مستنی کست موگبی 2000 دور کست میزدیم بزمو تر 2023 باز یک موبیلایزیشن دیگه کست فوجی مطلب دیفنسی چیزا کست منیستری آف دیفنس اوکراین کست مو یار مور کست زردی 4.5 تا 5 لگ فوجی دیگه کست مو زرد داره که مو کست چیزا کنی دیگه اور کست موبیلایز کنی مستن کست مردمار بازو خود 2023 شد بزمو تر کست 2024 کست که این سال است دیگه در مارچ از بازی ناگت مو کست تقریبا کست یک 5 لک کست فوج د کار داره یعنی مطلب 2022 مو بگیری 2023 بگیری 2024 بگیری اگر فر مثال موبیلایزیشن رینا چیزش باشه یعنی تقریبا 1.5 میلیون یا 15 لک فوج کست د منی 3 سال کست میتونه موبیلایز کست شده باشه دیگه منیزی اگر گبی پوتین باشه دیگه مطلب اوکراینین سایت کسته ما مگه که مثلا پوتین گفت ما در بدله هر فوجی روسی که کشته شده دیگه مو کسته 5 دن اوکراینی کشته شده خود چقدر روسی کسته کشته شده مطابق اوکراینیان یا مطابق گوگل کسته که ما توخ کدم مگه تقریبا 3,15,000 کسته فوجی کسته انجی کشته و زخمی شده دیگه مطلب اگر تو 3,15,000 بگیری بزور کسته تو 5 برابر شیری که مگه اوکراین تاوان کده مطابق پوتین اگه مو بگیری خب باید اینچ کسته 15 لگ باشه تقریبا 1.5 میلیون کسته دیگه هیچ تقریبا توخ کنی کم تر کسته میچ مونه مثلا کسته مو گفتن میتونه که اگزیکتلی مطابق پوتین باید اینجا 1.5 میلیون کسته یا 15 لک فوجی کسته اینجا باید زخمی و کشته شده باشه پس منی 3 سال که اگر نه 15 لک فوج در خوزو پیش نامستن چقدر فوج داشته اگر مو مطلب پس منی تاریخ توخ کنی در 2014 تا 2015 کسته فوج اوکراین کسته که خلاف مردمای دونباس کسته مطلب ایسی مشرقی ایسی خود اوکراین کسته که اونا روسی زبانه اونا خلاف فوج کسته بغاوت کردن حساب کنه که اونا مثلا آزادی میخواسته که اونا جنگ کدو که شروع کرد بس اوکراین کسته مردمار کسته موبیلایز کدو شروع کرد موبیلایز مطلب چی نیست که مطلب اونای که فوجی ایج است دیگه اونا دمونی فوج بای کسته اونا کال نه دیگه فوجی برای فوجی سرویس کسته اونا کوی منه دیگه او تیم کسته اونا کسته تقریبا 6 ویوزی موبیلایزیشن کسته داشتن منیزو کسته اندازتن اینا تقریبا 2,10,000 نفر کسته اینا منی فوج کسته برتی کردن و دمونی میدان جنگ کسته رای کردن خوزو پیشم خو اوکراین کسته فوج داشتن دیگه مطلب اگر مو او موبیلایزیشن مو بگیری قدازی 1.5 میلیون مو بگیری تقریبا مو گفته میتونه که عبداللک آدم کسته فوج اوکراین اتمپت کرده که مطلب موبیلایز کرده باشه پس خوازی پیشم خو فوجم خوب ده مطلب علاوه موبیلایزیشن کسته یعنی تقریبا مو گفته میتونه که این توتال اوکراین کسته تقریبا 2 میلیون یا 20 لک فوج کسته دغول داشته بوده دیگه روس کسته مگمنیزی کسته 1.5 لک چیز بخشش باشه مو کسته تقریبا کسته 15 لک کشته و زخمی کسته اینجا اوکراین کسته داره پس تا هنوز اگر مو تو کنی شاید اوکراین کسته ای تیم که اکتیو منی میدان است باید تقریبا 5 لک فوج کسته داشته باشه که تقریبا اندازتن میگپ کسته سی است مطلب دزی لحاظ اگر مو تو کنی تقریبا مو میتنی یر بوگی که مثلا گبی چیزا کسته گبی پوتین کسته اندازتن صحیح است دیگه مو اکچوال نمبر خبر نی است چیزا نی است لیکن اندازه زده موشه که واقعی اگر فر مثال روسیا کسته تقریبا 3,15,000 یا تا 3.5 لک کسته کشته و زخمی داشته باشه در مقابل زو کسته اوکراین کسته 1 لگو چیز 15 لک کشته و زخمی کسته در منیزی 3 سالی جنگ 3 سال خونم شد تقریبا کسته مطمئن 2 سال گفته میتنه دیگه منیزی 2 سالی جنگ کسته منیزی داشته باشه خب دیگه دوستا کسته در نظر از ما اگر ما کلو عدد شمار بگم کسته بورینگ میشه منی نیکس ویدیو کسته ما یک سیکشن دیگه شیر کسته ما مگم دیگه یه در نظر از ما می قص شورت کسته ما بیلم بریز ما کسته خوب است